همه میتونن بنویسن، اما اون که بلد چیزی رو بنویس که تا به حال کسی به قلم نیورده یا چنان بنویسی که فکر کنه آدم هیچ جا اینو نخونده، اون نویسنده است. اون نویسنده به معنی نویسنده خلاق و نویسنده ماندگاره. ولی اون یکی خب چیزی رو نوشته که همه دارن مینویسن و میرن و یه همون هستش که سطح نویسندگان معلوم میکنه. ببینید یه نمونه براتون بگم. بسیاری از جنایت ها در مورد آدم های به قول معروف بیگناه شده، ولی روزی که میخوان حسنک وزیر رو که بیگناه بود بنان حرف بزنن، یه جوان خوشقلمه با انصاف بسیار بسیار نگاه عمیق و درستی، این شاهد ماجرا بوده و برگشت، اسمش ابوالفضل بیهقی هست و اومد و این جاودانش کرد و موند برای همیشه. یا بسیاری از جاها این داستان تو ادبیات فارسی هم هست، داستان ماهیگیری هست که یه ماهی میگیره که بزرگتر از خودش هست و نمیتونه اینو کنترلش کنه. خب این ابعاد مختلف میتونه داشته باشه. همینگوی اومده یه شاهکار ازش ساخته، پیرمرد و دریا. مسئله اینجاست که بسیاری از ماها آرزوهایی داریم، آرزوهایی که خیلی دوست داریم که به اینها برسیم. وقتی بهشون میرسیم میبینیم این آرزوها بزرگتر از خودمونه و ما نمیتونیم اینا رو کنترل کنیم، نمیتونیم ادارهش بکنیم. آرزوهای بشر وقتی که وارد نوشته میشه تبدیل میشه به یه رمان درجه یک چیز ماندگاری که بتونه برای هر نسلی حرفی برای گفتن داشته باشه. حافظ که 700 سال میمونه ولی چیه؟ چه چیزی رو بنویسیم معلوم میشه که ما نویسنده هستیم. حسمون چی میگه؟ چطور میشه یه شیشه در مربا باز نشه تبدیل میشه به یک کتاب؟ یه خمر میشکنه، چقدر مگر این خمر میتونه ارزشمند باشه تبدیل میشه به یک کتاب؟ نگاهی که داری به این میکنی، ابعادی که تو این پیدا میکنی، حسی که در این هست، اینا تبدیل میشه. اینو به کسی نمیشه یاد داد چه چیزی رو چگونه نگاه کن. اون چیزی که اینو تبدیل به اون نوشته میکنه اونو بله میشه یاد داد و اون برای داشتن واژه‌ای زیاد هست، جمله بندی هست، فراز و فرود هست، شروع خوب هست، پایان خیلی خوب هست، میگن حسن مطلب و حسن مقطع، چیزایی که به هر حال یک رمان رو تبدیل میکنه که بیشتر کار ویراستارا هست یا این کار دارن میکنن. پس بنابراین نوشتن و دو جور هست. یک جور نوشتن نگاه خلاقی به یک موضوع حتی تکراری و بارها تکرار شده، یه وقت هست ببینی که این موضوع قشنگ هست ولی نمیتونه. من سالها داور جشنواره فیلم بودم، اینقدر موضوعی زیبایی میدیدم دست کسانی افتادی که نتونستن از پسش بر بیان. یه موضوع اینه، یه روز اومدن توی یه شهر به مردم گفتم ما اینجایی که میبینین که شما این قبرستونی که شما درست کردین اینو تبدیل به یه پارک بکنیم، هر کی میخواد بیا مردش اینجا برداره بره. حالا فکر کنی آدما بیل و کلاه برداشتن دنبال پدر بزرگ، مادر بزرگ، پدر، عمه، خاله، دایی میگردن. حالا مثلا فرض میکنی یکی استخون پیدا کرده میگه این استخوان لگن عمه منه، اون می نخیر این استخوان لگن مادر بزرگ منه. دعوا کردن با هم دیگه، بحثشون میشه، سر صدا میکنن و بعد با هم دیگه جنگ میکنن سر این استخونا. یه در ما تو فیلم اینو نمیبینیم، فقط میبینیم یه عده میان اونجا کلانگی برم دارن میکنن اینها رو و برام کنن استخونا رو برم دارن میبرن جای دیگه میکنن. یه موضوعی که میتونست انسان رو مطرح بکنه، مالکیت مطرح بکنه، عاطفه رو مطرح بکنه، با کلی محو میشه. و من زرد تو سر خودم گفتم موضوع به این قشنگی واقعی ها، یعنی تو یه شهری تو همین ایران خیلی وقتا زیادی می نویسن. ببینی این کاری حرفی که چخوف میذاره، میگه نویسنده بیچاره‌ای که میاد و هرچی میدونه خواننده‌ش هم این میدونه و باز هم مینویسه، اون آدم بدبختیه. باید چیزی بنویسی خواننده‌ت هست نزنه. این چیزا رو میشه یاد داد. اینه که شما واژه داشته باشی. دوم این که بدونی که این چقدر کشش بدی، یعنی دقیقاً هر چیزی اندازه داره. مثل که شلوار بمونده زیاد کش بدی تک پاره میشه.
ای کمم کش بدی شل میشه، هی میر پایین دوباره باید هی بکشی بالا. شد باید ببینی اندازش چقدر. تکنیسیان کسی هست که کتاب راجع به دوچرخه می نویسه. یعنی کسی هست که مو رو از ماست در مورد دوچرخه بیرون میکشه و دوچرخه رو بسیار خوب میتونه بگه که بهترین دوچرخه سوار در دنیا کی بوده، کی جایزه گرفته، کی چیکار کرده. این کسی هست که مسلط هست. دقیقا اون داستان شناس بهش میگن، اون معلمه، اون کسی هست که این کار میکنه. نویسنده اون هست که میاد و یه چرخی رو ابداع میکنه تا به حال نبوده و از همه مهمتر این که دوچرخه سوار خیلی خوبی هست. یعنی خودش میشینه و رکاب میزنه و از اینجا میتونه تا قم، تا کاشان یا تا جای دیگه بره. حالا اگر این دوتا رو شما با هم داشته باشی میشه حافظ. این دوتا رو با هم داشته میشه چی؟ میشه خیام. اینا رو داشته باشی میشه بیهقی، میشه هدایت. یه شعر حافظ براتون خونم ببینید چقدر این زیبا از مثلا حرف شین استفاده میکنه. امان کین لولیان شوخ شیرین کار شهرآشوب، چنان بردند صبر از دل که ترکان خان یغمارا. این شین رو کنار هم گذاشتن. هیچ تکنیسیانی این کار نمیتونه، فقط حس این کار داره میکنه. یا مثلا میخواد تصویر بده، میگه زلف آشفته و خوی کرده و خندان لب و مست، پیرهن چاک و غزل خان و صراحی در دست. ببین این تمامی حرکت رقص گونه یک آدم رو توی شعرش میاره و این چیزی نیست جز این که هم تکنیک میدونه، هم واژه میشناسه و هم این که به هر حال میتونه خلاق باشه. تفاوت بین هنرمند و غیر هنرمند تقریبا تو این چارچوب میشه تعریف کرد که هنرمند چیزهایی رو میبینه، میشنوه یا میخونه که میتونه از بین اینها چیزی رو انتخاب کنه و این تبدیل به هنر بکنه، اما بقیه رد میشن. مثل تفاوت بین آینه میمونه و دوربین فیلمبرداری. دوربینی که الان داره من میگیره این داره تو حافظه ثبت میکنه اینو که بعد ما میتونیم اینو ببینیم. اما اگر این آینه اونجا باشه، من برم تو آینه نگاه کنم، تا وقتی من جلوش هستم من نگاه میکنم، من که رسم فراموش میکنه. همه آدما آینه‌ان، یعنی همه 98% فقط یه چیزی رو نگاه میکنن، نمیبینن. استعداد در این هستش که شما حافظه خیلی خوب داشته باشه، حافظت کار بکنه بدون که بخوای کار بکنی. یعنی بری یه گوشه مغز تو قایم بشه. پدر بزرگ من 7-8 سالگی من چیزی گفته، این رفته تو مغز من یه گوشه قایم شده. من 50 ساله 8 سالم بوده، 50 ساله شروع میکنم، یا 60 ساله اون مینویسم. یا اینکه یه چیزی شما میشنوید، صاحبخونه من اومده میخواد اجارهش ببر بالا، داستانی برای من تعریف میکنه. آقا من داشتم از مشهد میخواستم برم به بیرجند، تو بیابون تک تنها داشتم رانندگی میکردم، بیابون برهوت. یهو دیدم جلوی ماشین من یک کبوتر داره اینجوری همراه من داره بیاد، داره بال میزنه. به کبوتر گفتم چی زبون بستی، چی میخوای؟ فهمیدم که تشنشه، زدم کنار رو، آب خورد و بعد دوباره سوار شدم. خدای این از کجا میایی تو بیابونی که یه خاری قدی هم سبز نمیشه، تو برهوت این چیکار اینجوری زندگی میکنه؟ و بعد گفتش که الان میدونی قیمتش چقدر بالا رفت. گفتن اصلا حرفش هم اون نزن، اون تموم شد، اون من بهت پولتو میدم، این چیزی که داری میگی به درد کار من میخوره، این قشنگه، این برای تو بیارزشه. گوش من داری یه چیزایی میشنوه، من یه چیزایی میبینم، یه چیز از یه کسایی میگیرم که خودشون فکر نمیکنن این میتونه که اثر داستانی باشه. خب اینو نمیشه، این هیچ کلاسی، هیچ دانشگاهی، هیچ استادی اینو نمیتونه به کسی این گوش نشون داد، این چشم نشون داد، این حافظه رو نشون داد. این بهش میگن استعداد. خب این شمش طلا، یعنی به این، یعنی من این استعداد دارم. ولی کدوم آدم عاقل میره یه شمش طلا بخره، بردار کیف بردار ببر خونه؟ همه میرن گوشواره و اینا میخرن. اون که گوشواره درست میکنه تکنیسیانه و فقط شمشی به درد نمیخوره. داشتن استعداد مال اینایی که دو بیتی های محلی درجه 1 دارن. میگه سحر پرسیدم از گیسوی دلبر
که تو خوشبوتری یا مشک عنبر. بگفتا دل برا میرنجم از تو، مرا با مشک میسازی برابر. ببین چقدر این زیباست. بنابراین وقتی زمانی شما اون شمشو به دردتون میخوره که بتونی زرگر خوبی هم باشی و اونو بتونی بسازی، اون زمانی اتفاق میفته که شما یه اثر هنری میتونی خلق کنی. اگر که شما واقعیت در نظر بگیرین، یه خبر رو خب یه نفر تلفن میزنه، یه آشنایی دارین، میگه دستش خود شیشه، دستش پوستش پاره شده و چی شد، بردیم بخیه کردیم و اینا و آنیم شیشه رو گذاشتیم. این چیه؟ این واقعیت. میام از این ور نگاه میکنه، از حالت هنری نگاه میکنه. چرا دستش خودکشیش؟ به همینجور شما نشستین دست رو میخودکشی، یا اینا دعواشون شده، یا اینکه یه موقعیت هوای اتاق اینقدر بد بوده، درم گیر کرده بود باز نمیشه، کوبیده تو این شیشه و این اتفاق افتاده. پس بنابراین واقعیت وارد مغز شما میشه، شکل‌های مختلف به خودش میگیره. اصلا صفحه حوادث شما نگاه بکنید، صفحه حوادث پر از داستان‌هایی هست واقعی. خیلی از این حادثه ها میخونن، اولین کار میکنن این میارن تو مغز خودشون، کانال های مختلفی راجع به این درست میکنن و دل این یک داستان در میارن که این حاصل تخیل و حاصل اندیشه و حاصل واقعیتی که هم مثل اون دست خوردن توی شیشه هست. داستانی که وقتی که میخوام بگن جریان سیال ذهن که بارها شنیدین، یا سورئالیسم یا هر چیزی که در میگید، یعنی همین، یعنی این داستان در مغز تو داره اتفاق میفته و بنابراین بوفکور یا امثال بوفکور یا هر چیزی که هست، این بیشتر دارین تو مغز اتفاق میفته. واقعیت اتفاق افتاده یا به یه نوعی به یه چیزی تحت تاثیر قرار گرفت ولی تبدیل به این شده. تمام داستان‌های دنیا یک پا در واقعیت داره، یک پا در تخیل داره، یا به اعتباری که من دارم میگم یک پا در زمین داره، یه پا میذاره تو آسمون میره بالا. منظور من بالا رفتنه. من خیلی راحت میتونم بفهمم که این داستان خوبی است، مردم میخونن اینو دوست دارن یا نمیخونن، چون خودم بعد از 3 روز یا بعد از 1 هفته میرم سراغ اون. این دفعه با احساس هم نوشتم، خیلی خوشم اومد این نوشتم، ولی آیا وقتی که اون روم میاد، یعنی دارم با عقلم میخونم، آیا همین حس به داره بهم دست میده یا نه؟ من اکثرا بغل داستانم می‌نویسم احمقانه است، بیخوده، این صحنه آزاردهنده است، یا خیلی وقتا می‌نویسم آفرین خوشم اومد، بهت امیدوار شدم. داستان من پر از این حاشیه‌های این چنینی داره، یعنی خودگویی و خودخندی نباشه، یعنی این حس نقد و انتقادی داشته باشه. این یک. دوم اینکه تکی بر کسانی که داستان آدم میخونن نباید حرف اونا رو خیلی جدی بگیری، چون یا دایی هست یا خاله هست یا پسر عمه هست یا همسر آدم هست یا مثلا کسی آشناست، میگه به چه ولی این نیست. خیلی از اینا گول میخورن، فکر میکنن وقتی که دوستشون آشناشون میگن این خوبه میگن این دیگه شاهکار شد. باید این انصاف در خودت داشته باشی که فکر کنی اگر کسی که دست کرده تو جیبش از پول نونش، آبش، کرای ماشینش، پول کرای خونهش، پول به قول داروش، همه اینا زده و داره پول داره میده و کتاب شما رو میخره و داستانتون میخواد ازش لذت ببره، بی اون که شما رو بشناسه لذت ببره. من از اون نویسنده‌ای هستم که از وقایعی که دور برم اتفاق میفته خیلی از اینا بهره میگیرم، چه برای خودم یا برای یکی دیگه. خود من یه رفتم هندونه بخرم، یه هندونه کوچولو میخواستم، یارو خیلی سرش گرم بود، یه هندونه کوچولو از زیر هندونه گنده کشیدم بیرون، هندونه ها ریخت و خلاصه در هر سر من گفتم جوان خدا کن انشالله که وقتی به سن من رسیدی یکی باش همینجوری کمکت کنم. گفت دعا کن وقتی به سن تو رسیدم اینقدر عقل داشته باشم که هندونه ریز رو از زیر هندونه بزرگ نکنم. این تبدیل شد به یه داستان. همین باور کن، همین یه جمله رو گفت. دیدم توهین خیلی قشنگی کرد، از این توهینش لذت بردم.
پسر من این هی میگه مربا بخور، من یادم میرم یه رو با پول خودش خریده بود آورده بود، میخواد این بخوره، مدرسه هم الان داره دیر میشه، میخواد در این وا کنه. آقا هرچی زور زد نشد، رفت داد مادرش نشد، گرفت زیر آب گرم نشد، بعد داد من آقا زوری زدم دیدم که من اصلا نمیتونم در این وا کنم، این چجوری آخه؟ گفتم باید بگی زیر آب گرم، گفت گرفتیم. حالا نمو یه لنگ پا وایساده میگه این میخواد باز بشه، من بخورم بعد برم. میگیم تو برو، ما یه فکری پیدا میکنیم تا زور بازش میکنیم بشم. مربا رو خریدم که بخورم، تا درشو وا نکنم ولکن نیستم. مادر آمد توی آشپزخانه. چی کار میکنی؟ بده من. پسر به این گندگی نمیتونه در شیشه مربا رو باز کنه. فقط بلدی هی اولدرم کنی، هی خیال ببافی، زور تو به رخ بکشی. در این شیشم که باز نمیشه. جلال خندید. مادر حرف زد و زور زد که در شیشه را باز کند. نشد. حالا نمیشه امروز مربا نخوری؟ لجباز. مادر در شیشه مربا را زیر شیر آب گرم گرفت، گرداند. آب داغ انگشت‌هایش را سوزاند. به روی خودش نیاورد. دست‌هایش به گرمی و سردی عادت داشت. پوستشان کلفت شده بود. بخار از سر شیشه بلند شد. پارچه ای را برداشت، انداخت روی در شیشه. خواست بپیچاند. جلال گرفتش و گفت حالا که درش گرم شده راحت وا میشه. بله، باز کردن در شیشه عقل میخواد، نه زور. همیشه که زور به درد نمیخوره. جلال پارچه را گرفت، دور در شیشه و زور زد. لب و لوچش رفت تو هم. مادر نگاهش کرد. بازم که نتونستی. بده من. مادر باز در شیشه را زیر شیر سماور گرفت. جلال گفت بده به من. نه، خودم بازش میکنم. تو برو کتاب و دفترتو جمع کن. لباستو بپوش که تا صبحونه خوردی راه بیفتی. مادر حرف زد و با در شیشه ور رفت. نمیشه. میبینید چجوری با یه شیشه مربا وقتمو گرفتی؟ مثلا امروز مرخصی گرفتم که به کارام برسم، برم اداره بیمه. نه، نشد. نه با پارچه در شیشه باز شد، نه بدون پارچه. این برمی داره میبر پیش اون بقالی میبره پیش پلیس میبره اونجا. یک جامعه شناسی رو به حرص میگفتن، هم برامونن مربا خریدن، شایعه میندازن تو این طلا بوده، یکی گفته این نخیر، این 3 نفر خوردن مسموم شدن. دی برا میکنه چیز کردن، این تو ذهن بنا که ساختن ریشه این تبدیل شد به این شیشه مربا. ما چیکار کنیم؟ جنس خراب فروختیم، باید پسش بگیریم. آخه بی انصاف، بردی در شیشه رو قور کردی، حالا میگی بیا پس بگیر. کارخونش پس میگیره که من پس بگیرم. تازه معلوم نیست ازش نخورده باشی. درش که باز نمیشه، چجوری ازش خورده باشم؟ اگه راست میگی خودتون درشو باز کنی، ما قبول داریم. اگه من در وا کنم بچه، برو بده یه بزرگترت باز کنه. دیگه چی کارم؟ بزرگ و کوچیک از صبح تا حالا همه زور زدن، باز نمیشه. ایراد داره. عجب گیری کردم من. آی آقا اسد، تو رو خدا زود باش من راه بنداز، دلشوره مردم، نوام تو خونه تنهاست. خواهیم یکیه که مگه نمیبینی من دارم زور میزنم. یه ساعت وایستادم اینجا، منم غذام رو گازه. اگه وقت نداری بریم سوپر. چی سوپر بابا، ورش تو برو، بذار به کاسبیمون برسیم. بفرما، خوش آمدی. حالا اینا بهتون بگم، این از اون هدیه هایی هست که من همیشه نگه داشتم و رو میزم هست. یه دختر 8-9 ساله به مناسبت تولد من این یه روز برای من آورد. ببین انواع و اقسام قلم ها و رنگ ها رو برداشته، تراشیده، تای اینا اینقدر گذاشته، از اینها ریخته تو این شده مربای شیرین. این مفهوم پیدا کرده. اما توش تیلم گذاشته. این اول کودکی من ترسیم کرده، بعد نوشتنهای فراوون و با قلمهای زیاد با افکار مختلف. یعنی دقیقا این زندگی تو تعریف میکنه که تو به عنوان نویسنده بچه بودی که تیله بازی میکردی، اینجوری بود، تیله کوچولو داری، بزرگ داری، و بعد این همه نوشتی و بعدش هم این نوشته های تو در جاهای مختلف رفته و تبدیلش کرده به هدیه‌ای که به نظر من مفاهیم زیادی میشه از توش در آورد و میشه زندگی کرد. یعنی بچه نشستی این فکری کرده. شما میتونین در حقیقت از هر نوع زندگی که دارین، فقط میگن خیلی مهم باشه، خیلی اصلا هیچ چیزی مهم نیست، یعنی تو این بتونی مهمش کنی.
یه کتابی دارم اونم شما که غریبه نیستید. من یه روز با پسرم هومن تو بهشت زهرا داشتیم میرفتیم. اونجا من به پسرم هومن گفتم تمام آدمایی که تو این بهشت زهرا خوابیدن همه اینها میتونن نویسنده درجه 1 بشن، نویسنده خوبی باشن، چون زندگیشون با هم دیگه فرق میکنه، آرزوهاشون با هم دیگه فرق میکنه، شکستاشون فرق میکنه، درداشون فرق میکنه، فخرشون فرق میکنه، داراییشون فرق میکنه، ولی چون اینها یا فرصت نداشتن یا سوادش نداشتن یا استعداد اینو که این تبدیل بکنن به یه اثر هنری قابل خوندن باشه نداشتن، همه این بدبختی ها یا خوشبختی ها کشیدن برای اینا گرفتن خوابیدن. بعد از اینکه من اونو تو قبرستون به پسرم گفتم، گفت بنویس خاطرات خودتو. گفتم من بنویسم باید همه چیزی بنویسم و تا یه جایی فقط میتونم بیام. تا اونجای تهران اومدم و به ازدواج و برادرزن و خواهرزن و خاله و دایی و عمه و خاله این حرفا نیست. من راجع به روستایی‌ها می‌نویسم و کسی رو خراب نمی‌کنم. گفت هر کار می‌خوای بکنی برو. بنابراین یک کاغذی برداشتم و چند روز بعدش اون بالاش نوشتم بنویس خاطرات خودتو، دروغ نگو، خودت بزرگ نکن، هیچ چیزی اقرار نکن، هیچ کسی بد درستش نکن، دیو و پرین درست نکن، این خوب بود اون بد بود، انتقام از کسی نگیر، چون آدم ها در لحظات مختلف شخصیت های مختلف دارن. تو نمیتونی بگی فلانی بده. تیکه های طنزآمیزم خب به هر حال داشت گذاشتم، تیکه های غم انگیزم گذاشتم و این شده یه کتابی است که خیلی جاها دارم میخونم و ظرف بودن 13-14 سال الان چاپ 35 دیگه، 35 بار چاپ شده. به این جهت که اومدم توی انصاف قرار کردم و کتاب با نثر شیرینی بدبخت‌ترین و فلاکت بارترین چیزها رو من با طنز نوشتم، تبدیل به طنزشون کردم. آخرین شماره کیهان بچه‌ها را خریدم برای ستارزاده و کتاب راز گلها را، مدادی را و دفترچه سفیدی که پشتش نوشته بود دفترچه خاطرات. توی کیهان بچه‌ها صفحه‌ای بود که خاطرات بچه‌ها بود. بچه‌ها خاطراتشان را از مدرسه و خانه برای مجله می‌فرستادند و چاپ می‌شد. آن صفحه را خیلی دوست داشتم. می توانستم مثل آنها بنویسم. از روز اولی که مرا شبانه روزی گذاشته بودند، وقتی می نوشتم سبک می شدم. صفحه سفید کاغذ بهترین کسی بود که حرفهایم را گوش می کرد. گوش می کرد و گوش می کند. صفحه سفید کاغذ مسخره‌ام نمی کند. چیزهایی که می گویم توی دلش نگه می دارد. چیزی را به رخم نمی کشد. خجالت هم نمی دهد. نیش نمی زند. پدر، مادر، خواهر، برادر و همه کسم است. مرا به گذشته میبرد، به آینده میبرد، به خیالهام میبرد. بغض میکند، لبخند میزند، قاه قاه میخندد. همه جا میبرد. دوستش دارم. از چشمهام بیشتر.